باید به این نکته حساس توجه داشته باشیم. بعضی از مسائل مهم روز هم در برنامه آموزش ما قرار میگیره. جامعه‌ای در حال توسعه است که رشد داشته باشه ولی رشدش رو صرف تکمیل نهادهای درونی خودش بکنه، این جامعه در حال توسعه است. جامعه‌ای فراتر از مرز توسعه داریم که جامعه در حال رفاهه، یعنی رشد خودش رو صرف رفاه میکنه و رفاه رو انگیزه توسعه قرار میده. به عقیده من جعل تئوری جبر تاریخ به خاطر اون بود که برای اون نهضت‌هایی که نمی‌توانند از آینده سخن بگویند یک نوع آینده نگری به وجود بیاورد، یک نوع آینده شناسی به وجود بیاورد و مردم رو به سرنوشت نامطلوبی تشویق بکنه فقط به دلیل اینکه مجبور است به اون طرف برود. با این اشاره میخوام عرض بکنم که حتی اون نهضت‌هایی که در مبانی ذاتی اندیشه شناسی و ایدئولوژیشون بعد آینده نمیتوانست است که مطرح باشه و آینده مطلوبی رو در انتظار خودشون نمیدانستند، معذالک ناگزیر شدند با فرض مجبور بودن رفتن به سوی اون آینده از یک آینده شناسی سخن بگویند و پیروان خودشون رو به طرف اون آینده بکشانند و توجیهشون هم در برابر این که این آینده مطلوب نیست این باشد که درست است که مطلوب نیست ولی شما ناگزیرید و مجبورید که به سوی چنین آینده‌ای خواه مطلوب و خواه نامطلوب حرکت کنید. هدف، منظور از یک حرکت سیاسی و اجتماعی در شکل دیگری همون آینده شناسی اون شکل و اون حرکتی. اگر گروهی در یک جا جمع می شوند و یک جمعیت صنفی به وجود میارند، برای خودشون یک نوع آینده شناسی دارند. آینده شناسی آنها این است که بتوانند به کمک مشارکت یکدیگر مقرراتی و ضوابطی به وجود بیاورند که تا اون زمان براشون وجود نداشته است و طرح این آینده شناسی است که انگیزه می شود برای اینکه افراد مشارکت بکنند و به طرف این آینده که در اون هدفها و منظورهاشون هست به حرکت در بیایند. این جریان کلی تاریخی که همه ما رو در بر گرفته است، این جریان کلی تاریخی به سوی چه هدفی می رود، به سوی چه آینده‌ای می رود، تا در قبال این شناخت هر یک از ما بتوانیم وظایف شخصی خودمون رو و وظایف فردی خودمون رو نسبت به این رسالت عظیم تاریخی درک و استنباط کنیم و خودمون رو با این رسالت تطبیق بدهیم. مبانی این آینده نگری عبارت است از درک و لمس حرکت تاریخی حیات ملت ایران. و هرگاه ما به این حقیقت توجه داشته باشیم که ملت عبارت است از گروه مردمی فرهنگ آشنا و فرهنگ ساز که در بستر سرزمینی زندگی می کنند، این تعریف
برداشت یک حرکت تاریخی رو به ما میدهد. یعنی از حرکت متوالی نسل‌های مردمی که با ملات فرهنگی به هم درآمیخته‌اند و این ملات فرهنگی و این فضای فرهنگی رو با کوشش‌های خودشون می‌سازند و در ساخته خودشون پرورش پیدا می‌کنند و بر ساخته‌های خودشون می‌افزایند. این جریان متوالی نسل‌های فرهنگ ساز و فرهنگ آشنا در عرصه یک سرزمین تاریخی که متعلق به این مردم سازنده فرهنگ و ادامه دهنده فرهنگ هست، این مشابه تمام حرکت‌هایی است که در طبیعت می‌بینیم. مشابه حرکت یک رود عظیم هست. این رود عظیم در یک بستری می‌غره و پیش میره و ذرات آب یکی از پس دیگری در این بستر عظیم تاریخی حرکت می‌کنند. هستی تاریخ هر ملت در هر لحظه از وجودش مندرجه. مثل همون حرکت، اگر فرض کنیم و این اجازه رو به من بدهید که یک تمثیلی بیارم، همون حرکت رودخانه را اگر ما در نظر بگیریم و بعد از حرکت این رودخانه یک مقطع عمودی بگیریم و شکل این مقطع عمودی رو روی یک کاغذی ترسیم بکنیم، چین و شکنج‌های مختلفی رو سطح این آب در اون مقطع به ما نشون میده. این چین و شکنجی که در سطح آب هست، این به چه علت پیدا شده؟ به علت حرکت ذرات آب در بستر رودخانه و برخورد به عوارض گوناگونی که بوده، به مجموع این آب یه حرکتی داده که این حرکت در هر یک از مقاطعش دارای یک چین و شکنج خاصی هست. حرکت‌های تاریخی ملت‌ها هم بر همین نهج است. آنچه در زمان گذشته صورت میپذیره، اینها هرگز اثرش معدوم نمیشه. اثرش کشانده میشود به زمان کنونی و شکل حرکت تاریخی این ملت رو در زمان کنونی به وجود میاره. این شکل تاریخی محتوای زندگی یک ملته. این سرجمع کوشش‌های یک ملت در زمانهای گذشته است و این سرجمع تأثیرات آینده رو بیان میکنه. یعنی وقتی ما با توجه به این حرکت تاریخی محتوای این حرکت رو، مفهوم این حرکت رو شناختیم و این شکل تاریخی رو درک کردیم، با توجه به این شکل تاریخی می توانیم امتداد تأثیرات رو در آینده مورد بررسی قرار بدهیم و آینده شناسی متناسب رو داشته باشیم. بنابراین ما کوششمون رو معطوف می کنیم به اینکه این شکل تاریخی رو مورد شناسایی قرار بدیم و ببینیم برای راه بردن به این شکل تاریخی چه مقدوراتی داریم. شما هر مجموعه ای رو که ولو به طور اعتباری برای اون یک گوهر ذاتی تصور کرده باشید، می توانید به عنوان یک نظام بشناسید. این لیوان یک نظامه، برای اینکه اولا ساخته شده از یک مجموعه از اجزا و تا این حد یک سیستمه، ولی انسان به این مجموعه، به این سیستم یک ویژگی و ارزش اعتباری میبخشه و اون ظرفیتشه. وقتی یک مجموعه دارای ظرفیت شد، این نظامه، به حکم ظرفیتش نظامه. این لیوان تا زمانی که خاصه ظرفیت، ویژگی ظرفیت
خاصیت ظرفیتش رو حفظ بکنه، یک نظامه برای اینکه از ترکیب اجزا و مجموعه ها هست، ولی واجد یک گوهر وجودی است. در اینجا ویژگی ظرفیت گوهر وجودی این دیوان هست. موجودیت ملت ها یک نظامه، یعنی محتوای کلی و شکل کلی این نظام گوهر وجودیش است. برای اینکه این گوهر وجودی رو داشته باشه، هر نوع جزئی به دردش نمیخوره و هر جزئی هم الزاماً جزء نهادی پیکر ملت نیست، بلکه اجزا هر کدوم به حکم تراش‌های خاصی که دارند، به حکم ویژگی‌های ذاتی و نهادی که دارند، با هم ترکیب و تلفیق می‌شوند و سرانجام نظام وجود ملت رو پدید می‌آورند. این نظام وجودی رو ما نظام حیاتی هم می‌توانیم بخوانیم، به دلیل آنکه مبتنی است بر سلول‌هایی، واحدهایی که این واحدها واجد خصائص زیستی و حیاتی هم هستند. افراد انسان، خانواده‌ها، اینها واحدهای پیکر ملت هستند، ولی این واحدها صرفاً به حکم اینکه یک فرد انسانی است کسی عضو موجودیت ملتش نیست. به حکم اون تراش‌های فرهنگی که در وجود افراد هست، این افراد تبدیل می‌شوند به نهادهایی در نظام کلی حیات ملت. ملت ما، مفهوم سرزمین هم در مفهوم ملت ما و نظام وجودی ملت ما هست. به همین دلیل، چون این یک نظامه، از هر بعدی که مورد تجزیه و تحلیل قرار بدید، به اجزایی میرسیم و به نهادهایی میرسیم که نظام کل و کل این نظام بر اساس اون ویژگی‌های نهادی با هم ترکیب شده است. و همین دلیل وقتی این مطالعه رو از لحاظ جغرافیایی می‌کنیم، در خصائص و خصوصیات جغرافیایی سرزمین ما، رشته کوه‌ها، حرکت رودها، بعد خصائص جغرافیایی انسانی، محاط شدن این ملت در میان توده‌های عظیمی از ملت‌هایی در شرق، ملت‌هایی در غرب، حرکت‌های جمعیتی در شمال و جنوب، همه این عوامل دست به دست هم میدند و یک الزام و ضرورت تاریخی برای زندگی به شکل واحد و زندگی در قالب وحدت ملی در عرصه این سرزمین که ایران زمین یا فلات ایران نامیده می شود به وجود می آورد. از بعد دیگر، از هر بعدی که ما موجودیت یک نظام مورد تجزیه و تحلیل قرار بدیم، به همین خصائص می رسیم. یعنی باز به یک نظم دیگری می رسیم، به یک نظام دیگری می رسیم که این نظام متشکل است از اجزایی و از نظام‌هایی که این اجزا به حکم پیوستگی‌ها و خصائص نهادی قابل به هم در آمیختن رو دارند. فرض کنید ما یکی از نظام‌های که در منظومه موجودیت ملت ایران هست مورد بررسی قرار میدیم. تأثیر و روایی شاهنامه. این یک نظام. درست است که خالق این کتاب و رقم زننده این کتاب یک تن بوده است، ولی این یک تن
حد وجودش و خصوصیات ذاتیش منحصر به شخص خودش نبود. خصوصیات ذاتی که در فردوسی بوده است مشترک است در او و در همه هم عصرهای او. نه تنها در هم عصرهای او، در رشته ممتد توالی نسل‌هایی که از هم عصرهای ایرانی زمان فردوسی نشأت می‌گیرد. در همه اینها یک نوع تراش وجودی هست، یک نوع خاصه نهادی هست، یک نوع ویژگی‌های ذاتی هست که به حکم این ویژگی‌های ذاتی شاهنامه همیشه به دست این چنین افرادی و با قلب چنین افرادی محفوظ میمانه و خواهنده‌ای داره، یک ارائه دهنده داره، ولی میلیون ها نفر در طی توالی نسل‌ها خواهنده این اثر با ویژگی‌هایی هستند که فردوسی پدید آورده. مجموعه این افراد یک نظم رو میسازند، یک نظام حیاتی رو میسازند. ما از پهلوانی و دلیری هر یک از ما خوشمون میاد. این همون تراش وجودی است که داریم که میتوانیم برای قرنها حافظ شاهنامه باشیم و شاهنامه همیشه برای ما یک اثر جدید باشه، همیشه یک منبعی برای کشفیات تازه باشه، برای دریافت‌های تازه باشه. چرا؟ برای اینکه در وجود ما هم همون خصوصیات مکملی هست که در وجود خالق این اثر هست. این مجموعه به هم در می‌آمیزه، سبب می شود که یک کتاب جاودانی میشه و می شود به طور قاطع گفت که این کتاب نه تنها تا زمان امروز یک اثر جاودانی است، بلکه تا ابدیت تاریخ همچنان یک اثر جاودانی هست، برای اینکه منبعث از ویژگی‌های گوهر هستی که این ویژگی‌های گوهر هستی بخشیش در وجود ملت‌ها هست، در وجود سرزمین اونها، در وجود خاصه‌های ذاتی افرادشون هست. در این بستر همبستگی‌ها یک اثری می‌شود جاویدان به دلیل تطبیقی که با ویژگی‌های این بستر جاویدان دارد. این نتیجه را از لحاظ، حالا من اسمش رو میذارم از لحاظ شناخت دیالکتیک نظام‌ها، ولی خب عرصه بحث گشوده است، از لحاظ شناخت دیالکتیک نظام‌ها یک نظام رو به هر نحو مورد تجزیه و تحلیل قرار بدید، اجزاء اون تجزیه و تحلیل باز نشان دهنده و منعکس کننده یک نظام هستند. به این دلیل است که من برای اینکه نظام وجودی ملت ایران رو ازش یک شکل شناسی تاریخی به عمل بیارم، میاییم این نظام رو از بعد سیاسیش مورد بررسی قرار میدیم. چون همونطور که عرض کردم موجودیت یک ملت یا نظام هستی یک ملت جلوه های گوناگونی داره. یک جلوه فرهنگیشه، یک جلوه هنریشه، گرچه فرهنگ هنر رو هم در بر میگیره. یک جلوه افکار و اندیشه هاشه، یک جلوه حیات اقتصادیشه. همه اینها رو در هر مقطع تاریخی ما مورد بررسی قرار بدهیم، چون منتزع شده از یک حقیقت واحد، این جلوه ها هم به نحوه های گوناگونی نشان دهنده یک نظام در عرصه شناسایی خودشون هستند. یکی از جنبه های حیات هر ملتی جنبه سیاسیشه، یعنی نحوه حکومت اون ملت بر خودش.
چگونگی حکومت هر ملت بر خودش، این جنبه سیاسی وجود اون ملت رو مطرح میکنه. و این جنبه سیاسی وجود ملت به طول تاریخ و با کنار هم قرار دادن تجارب تاریخی اون ملت، شکل شناسی نظام سیاسی یا نظام فرمانروایی اون ملت رو ترسیم میکنه. در این شکل شناسی، اون جنبه‌ای که ما میتوانیم این رو بشناسیم جنبه فونکسیون هاست، چون این شکل شناسی از لحاظ آدم ها در معرض دگرگونی است و تغییره. هر آدمی در این منظومه فقط به اندازه طول عمرش میتوانه که نقش داشته باشه، ولی کل این نظام و این شکل تاریخی به فونکسیون‌های اساسیش، به رسالت‌های اساسیش شناخته میشه که این رسالت‌های اساسی اون چیزی است که از مطالعه تاریخی اون ملت در رابطه با نظام سیاسی اون حاصل میشه. ما نام این شکل تاریخی سیاسی که آیین و فرهنگ فرمانروایی ملت ایران رو بیان میکنه همه میدانیم. ما به این شکل سیاسی نام نظام شاهنشاهی رو گذاشتیم. اما در اینجا میخواهیم به رسالت‌های این نظام شاهنشاهی توجه کنیم، چون این رسالت‌ها یا این فونکسیون‌ها شکل شناسی تاریخ رو به ما میدهد. یعنی اون شکل اساسی که همیشه امتداد داشته، همیشه دوام داشته، در ذهن تاریخ نقش بسته، در ذهن هر یک از ما که به تاریخ آشنایی داشته باشیم نقش بسته، این نامی که برش گذاشتیم نظام شاهنشاهی است، ولی رسالت ها و فونکسیون هاست که میتوانه اون گوهر ذاتی رو به وجود بیاره. رسالت های نظام شاهنشاهی یعنی چه؟ یعنی اصیل ترین مفهوم هایی که با کلمه نظام شاهنشاهی قرین و همزاد و همرو و همبر هست. شما وقتی که میگویید شاهنشاهی ایران پدید آمد یعنی چی؟ یعنی یک شرایط سیاسی استقرار پیدا کرد که این ملت برخوردار شد از وحدت و استقلال. این قرین و عجین با مفهوم شاهنشاهی ایران زد. میگویید در فلان عصر شاهنشاهی ایران تجدید شد. فرض کنید با صفویان ما میگوییم شاهنشاهی ایران تجدید شد. یعنی چی؟ یعنی در اون زمان یک مجموعه ای از شرایط سیاسی به وجود آمد که این ملت بار دیگر برخوردار شد از وحدت، از استقلال، از یگانگی. پس از مفهوم هایی که عجین شده است با مفهوم کلمه شاهنشاهی، اینها رهبر ماست به شناخت رسالت های نظام شاهنشاهی و فونکسیون های اساسی نظام شاهنشاهی. چون با ترکیب این فونکسیون هاست و این رسالت هاست که ما میتوانیم شکل کلی نظام تاریخی خودمون رو بشناسیم. پس اولین مفهوم رو عرض کردم، تأمین وحدت و استقلال. دیگر از مفاهیمی که همبر و همزاد هست با مفهوم شاهنشاهی ایران، دفاع و صیانت از روح ایرانی است یا از فرهنگ ایرانی است. با هر شاهنشاهی یا در مفهوم شاهنشاهی و رسالت‌های این مفهوم دفاع و صیانت از فرهنگ ایرانی وجود داره و اساساً
خود نظام شاهنشاهی به اعتبار یک مفهوم فرهنگی، این یکی از دستاوردهای فرهنگ ایران هست و به همین دلیل شاهنشاهی ایران نسبت به صیانت شکل تاریخی شاهنشاهی متعهد و ملتزم هست. خاصه دیگری که در نظام شاهنشاهی به اعتبار رسالتش هست آن است که نظام شاهنشاهی تعلق به هیچ جمع خاصی از اجتماع ملت ایران نداره. مطلقا یک نظام مبتنی به یک طبقه، به یک گروه، به یک دسته از خانواده ها نیست. یعنی در فرهنگ ایرانی، در بینش ایرانی، شاه تعلق عام نیست به هر عنصری که خودش رو متعلق به ایران میداد. شاه از جانب یک گروه سخن نمیگه، از جانب همگان سخن میگه، از جانب همگانی که در پیوند هستند با گذشته های ایران و از جانب همگانی که متعهد هستند نسبت به آینده ایران. شاه از جانب کل ملت سخن میگوید و به همین دلیل مظهر سیاست کلی ملت ایران در عرصه روابط بین المللی یا در خانواده ملت‌های جهان. اون چرا که مربوط به سرنوشت همه ایرانیان هست پیام شاهنشاه. به اعتبار دیگری ما این گونه تظاهرات حیات ملی که در پیوند با کل موجودیت ملت هست در عرصه جهان به یه اعتبار دیگری بهش میگوییم سیاست خارجی. همیشه روشن کننده و پیام دهنده خطوط اساسی سیاست‌های جاوید ملی شاهنشاه و این از وظایف و رسالت‌های نظام شاهنشاهی است که از جانب موجودیت تام و کل تاریخی ملت ایران سخن می‌گوید. و همین دلیل شما در ادواری بوده است که در ایران سلسله‌های از شاهان بودند ولی اینها اون جنبه عام رو نداشتند. در یک گوشه‌ای مستقر بودند و از زبان یک گروهی سخن می‌گفتند و همین دلیل این نوع حوادث و وقایع جزء تاریخ ایران هست ولی جزء شاهنشاهی ایران و زنجیره مستدام شاهنشاهی ایران محسوب نمی شود. آقویندو مثلا شاه داشته یا سلطان داشته، یه چیزی از این قبیل داشته، ولی چون متعهد نبوده به فرهنگ ملت ایران، چون از جانب همه این ملت به اعتبار گذشته و آیندهش پیامی نداشته، این جزء زنجیره شاهنشاهی ایران نیست. اما بوده است مواردی که شاهانی و سلسله هایی در یک گوشه از ایران فرمان روایی داشتند ولی حامل رسالت شاهنشاهی ایران بودند و اون رو ما جزء زنجیره شاهنشاهی ایران میدونیم. مثل آل بویه. آل بویه هیچ وقت نتوانستند در تمام عرصه ایران زمین استقرار پیدا بکنند ولی مدافع فرهنگ ایرانی بودند، مدافع بینش ایرانی بودند و در راه تجدید عظمت ملت ایران بودند و چون این رسالت و این وظیفه را برای خودشون می شناختند اونها رو اطلاق شاهنشاهی و پیوستن به زنجیره نظام شاهنشاهی براشون می کنند. پس نظام شاهنشاهی
ملت ایران این ضابطه داره. ضابطش اون تصور تاریخی است که ما از شکل تاریخی ملت ایران و موجودیت تاریخی ملت ایران داریم. از این تصور که ممکن است نتوانیم اون رو فوری بیان کنیم، ولی هممون این تصور رو داریم. حالا الان برای شما مثالی میزنم فوری براتون مرتسم بشه. شما چرا شاه سلطان حسین رو شاه خوب نمیدونید؟ برای اینکه هر ایرانی در پس اندیشه خودش، حالا یا به وضوح یا به طور ناخودآگاه، برای شاه خوب ضابطه داره. و اساساً نظام یعنی همین، یعنی قبل از اینکه فردی به وجود بیاید نظام هست، رسالت‌هاش هست، وظایفش هست، فرد در قالب وظایف و رسالت‌هاش به وجود میاد. اگر درک وظایف و رسالت‌هاش رو کرد میشه شاه خوب. اگر درک وظایف و رسالت‌هاش رو نکرد نمیشه شاه. نظام شاهنشاهی مبتنی است بر ضابطه‌هایی که این ضابطه‌ها سرچشمه میگیره از اون شناسایی تاریخی که یا ما داریم و یا نداریم، ولی به هر حال به حکم خصائص ذاتی خودمون جزء این نظام هستیم. با این خصائص و ویژگی ها ما ملاک داریم، ضابطه داریم. خود وجود این ملاک ها و ضابطه ها بهترین دلیل است بر وجود نظام و بر وجود رسالت های نظام. به این ترتیب البته شاید ویژگی ها و خصائص و فونکسیون های اساسی این نظام و رسالت های این نظام رو بشود که در بیان های دیگری هم گفت، ولی من به این نحو عرض کردم اون رو در 3 وظیفه اساسی، 3 رسالت اساسی خلاصه می کنم: حفظ وحدت و استقلال و تأمین، چون استقلال یک امر به اصطلاح ایستایی نیست، دنیا عوض میشه، ویژگی های ملت ما عوض میشه، بنابراین تأمین شرایط شکوفایی و پیشرفت ملت ما هم در حقیقت جزئی است از همون مفهوم کلی وحدت، تمامیت و استقلال. این یک وظیفه است. وظیفه دوم حفظ ذات ایرانی، روح ایرانی یا فرهنگ ایرانی، این وظیفه دوم هست. سوم ایفا کردن رسالت‌های عام ملت ایران، رسالت‌های کل مجموعه ملت ایران در یک برهه از تاریخ در برابر ملت‌های دیگر و در برابر دنیا. این سومین وظیفه رسالت تاریخی نظام هست. خب به این ترتیب ما به یک شکل شناسی تاریخی دست پیدا می‌کنیم، یعنی با توجه به این رسالت‌ها می‌توانیم ببینیم اون جریانی که در تاریخ ما مستمراً وجود داشته، در چهره‌های گوناگون و امروز ما رو ساخته، اون چی هست. تمام طول تاریخ ما تلاش است در راه تأمین وحدت و استقلال، تلاش است در راه حفظ گوهر روح ایرانی و فرهنگ ایرانی، و تلاش است در راه ایفای رسالت‌های ملت ایران که از فرهنگ او و از ذاتیات او برمیخیزه در عرصه جهان. این 3 وظیفه شکل اساسی تاریخ ملت ایران رو به وجود میاره، ولی چگونگی ایفای این رسالت‌ها مربوط به زمان‌های مختلف است. یعنی هیچ زمانی نیست در ایران، در تاریخ ملت ایران، که ما بتوانیم تاریخ این ملت رو جدای از مفهوم نظام شاهنشاهی به اعتبار این رسالت‌هایی که سگانه‌ای که گفتم در نظر بگیریم. بوده است در زمان‌هایی که ما
آپارات سیاسی شاهنشاهی رو نداشتیم. بعد از ساسانیان قرنها مواردی پیش آمد، سالهایی پیش آمد، دهه‌هایی پیش آمد که ما آپارات سیاسی شاهنشاهی رو نداشتیم. اما ایدئال تأمین وحدت و استقلال، بازگشت به هویت ایرانی، ایفای نقش ملت ایران در صحنه جهان، هرگز این ملت رو در هیچ برهه‌ای از تاریخ ترک نکرد. قیام‌های این ملت، نهضت‌های این ملت، ادبیات این ملت همه حکایت از وجود این رسالت هاست. این رسالت ها همون موجودیت ملت ایرانه، همون شکل تاریخی ملت ایرانه. اما این شکل ابزار تجلی و رسیدن به این هدف ها در دوره های مختلف تاریخ فرق می‌کنه. یک وقت ما در برابر مسائل، فرض کنید امپراتوری عثمانی قرار داشتیم، مسائل خاصی در ارتباط با حفظ وحدت ملت ایران مطرح بود و ملت ایران به تناسب اون مسائل و اون فضای علمی و زمان در برابر این ضرورت‌های تاریخی، در برابر این برخوردهای تاریخی، گوهر وجودی خودش رو حفظ کرد با ابزار و وسایلی که در اون زمان مطرح بود و میسر. امروز باز شکل تاریخی ما همونه، رسالت‌های تاریخی ما همونه. این گوهر ذاتی ملت ایرانه. این گوهر ذاتی ویژگی نظام، محتوای نظام، مفهوم نظامه. ما دگرگونی ها رو تحمل می کنیم، در برابر دگرگونی ها با دگرگونی ها عکس العمل می کنیم، اما این دگرگونی ها و این عکس العمل ها بی هدف نیست. این دگرگونی ها و این عکس العمل ها برای حفظ گوهر وجودی است که همین شکل تاریخی است با همین رسالت های مستدام و همیشگی تاریخی. چون عرصه حیات ملت ها در یک فراز و نشیبی سیر میکنه. حالا اگر بخوایم به علت شناسی این فراز و نشیب برگردیم، بحث خیلی مفصلی خواهد شد. این رو بر عهده خود خانم ها و آقایان میگذارم که این علت ها رو همه میتوانند که با توجه به تاریخ بررسی کنند. ولی نتیجه این است که در حیات ملت ها فراز و نشیب هست. این فراز و نشیب شمه‌ای ناشی از تأثیرات برونی است بر حیات اون ملت، شمه‌ای هم ناشی است از شرایط وجودی. برای ملت ما هم این فراز و نشیب بوده است. به اعتقاد من شاهنشاهی کوروش یکی از رستاخیزهای تاریخی ملت ایرانه. نه این است که مبدأ تاریخ، مبدأ تقویمی تاریخ ممکنه باشه به لحاظ اهمیتش، ولی آغاز تاریخ ایران پیدایش کوروش نیست. چون کوروش در زمانی به وجود آمد که نظام ملت ایران راه طولانی خودش رو پیموده بود و او مردی بود که احساس رسالت‌های زمان خودش رو کرد و توانست به یک رستاخیز تاریخی ملت ایران شکل بده و وحدت و استقلال و زندگی بر اساس شرف و فرهنگ ایرانی رو بنیاد بگذاره. ولی دیرینه تاریخی رو باید خیلی پیش از زمان او ما بجوییم. پیدایش اشکانیان شاید یکی از رستاخیزهای تاریخ ایران بود. پیدایش ساسانیان یکی از رستاخیزهای تاریخ ایران بود. پیدایش صفویان یکی از رستاخیزهای ملت ایران بود. و این رستاخیزی که ما در آن قرار گرفتیم یکی از رستاخیزهای ملت ایرانه، یعنی حرکت یک ملتی است از یکی از نشیب‌های سهمگین تاریخ خودش به طرف فراز، به طرف بالا و به طرف
جلو و آینده. این حرکت تاریخی مقارن زمان مشروطیت نقطه عطفش پیدا میشه. یعنی تا اون زمان ما 4 اسبه به سوی نشیب میتاختیم و ضرورتی نداره تشریح کنم که چه آثاری مربوط به این زمان نشیب تاریخی و حضیض تاریخی ما بود. ولی مقارن مشروطیت این حرکت تاریخی جهتش عوض شد. با مشروطیت نهادهایی به موجب قانون اساسی پیش بینی شد که این نهادها بتواند به وجود بیاید و اسباب قدرت و وحدت ملت ایران رو پدیدار کند. اما تنها مشروطیت نه این نقطه عطف رو به طور کامل به پایان برد و نه میتوانست که بستر رستاخیز باشه. اقدامات تکمیلی دیگری لازم بود. با پیدایش شاهنشاه رضا شاه بزرگ این حرکت تاریخی تکمیل شد. مبانی دفاعی برای استقرار وحدت و تأمین استقلال به وجود آمد و بسیاری کارهای زیربنایی دیگه که همه شما به اون واقف هستید. تا برخوردیم به ماجرای شوم 3 شهریور و یک چند سالی در برخورد با جنگ و حرکت مهاجمان به ایران باز دچار یک نقص و وقفه‌ای شد. ولی تمام اون اثرات حرکت مشروطیت و اقدامات رضا شاه یکسره از میان نرفت. بر این پایه اقدامات عصر آریامهر انجام گرفت و آنچه که در سالهای انقلاب شاه و ملت وقوع پیدا کرد، با این اقدامات یک سلسله بنیادهای اقتصادی اجتماعی بر بنیادهای پیشین افزوده شد. مجموعه این حرکت ما را در یک مرحله‌ای قرار داده است که می توانیم به اصطلاح خیز برداریم برای رسیدن به حرکت در شاخه صعودی ملت خود. و این حرکت از نشیب به فراز است که ما به طور تاریخی اون رو به عنوان رستاخیز ملت ایران میشناسیم. و این رستاخیز ملت ایران در بستر تاریخ حیات ملت ایران یکی از رستاخیزهای تاریخی ملت ایران هست. با توجه به خصوصیات زمان ما باید ببینیم که رسیدن و دست یافتن به رسالت‌های نظام شاهنشاهی با توجه به خصوصیات این زمان چه برنامه‌هایی رو در پیش پای ما مطرح می‌کنه. چون عرض کردم تأمین وحدت همیشه در تاریخ ایران به عنوان وظیفه اصلی نظام شاهنشاهی مطرح بوده، اما شکل این تأمین و شکل تأمین استقلال و تأمین شرایط شکوفایی و پیشرفت همیشه یکسان نبوده. در رستاخیزهای پیشین تاریخ ملت ایران فنومنی به عنوان تمدن غرب وجود نداشت. فنومنی به عنوان استعمار غرب وجود نداشت. فنومنی به عنوان بلوک شرق و غرب به عنوان 2 بازوی استعمار وجود نداشت. اندیشه های سیاسی و فلسفی به شکل اندیشه های چپ استعماری و اندیشه های سودجویانه استعماری وجود نداشت. سینما، تلویزیون، جهان الکترونیک، حرکت به سوی فضاها، مسئله انرژی، اینها در مقاطع غربی رستاخیز ملت ایران وجود نداشت، اما فونکسیون اصلیش همیشه وجود داشت. پس ما باید ببینیم که
رسالت‌های سگانه رو در این مرحله از زمان در برخورد به مسائل این زمان چگونه باید پاسخگو باشیم. ما وحدت و استقلال و تأمین شرایط شکوفایی و پیشرفت ملت خودمون در شرایطی باید انجام بدهیم که در گرداگرد مرزهای میهن ما حرکت‌های عظیمی از انسان‌ها و مسائل مختلف این انسان‌ها در جریان. در شمالمون یک جمعیت متجاوز از 200 میلیون با چنگاندازی در تمام قاره‌های زمین و با چنگاندازی در فضا. در شرقمون حرکت 1 میلیارد انسان با مسائل خاص خودشون، با سوابق خاص خودشون، با توجه به مسیلهای تاریخی حرکت انسان که من بیش از این ضرورت نمیدانم که معنی و مفهوم این مسیلهای تاریخی رو بشکافم. ولی به هر حال از این مسیلها چنگیز، تیمور عبور کرد. در جنوب شرقیمون با حرکت‌ها و مسائل 500 میلیون جمعیت و تشعشعات اونها، تشعشعات وجودی اونها برابر است. در غرب با حرکت 100 میلیون جمعیت نامتجانس که حتی یک زمان که یادگار استعمار دیرین هم هست نمیتوانه بر اونها مهر وحدت و یگانگی بزنه. در جنوب خلیج فارس، ساکنانش، اقتصادش، نفتش و پیوستگیش به اقیانوس‌ها. در این جو سیاسی باید وحدت و استقلال و تأمین شرایط پیشرفت و شکوفایی ملی رو دنبال کنیم. صرف نظر از این مسائل منطقه، مسائل جهان رو داریم. جهانی که مهمترین مسائلش اختلاف روزافزون کشورهای شمالی و جنوبی است. مهمترین مسائلش بسط استعمار